سلام به روی ماهتون عزیزانم، امیدوارم که حالتون عالی باشه. خوردنی امروزمون سوسیس های کیمباپ هستند، جلبک هایی که داخلش از برنج و سایر مواد پر میشه و به عنوان یک غذای پره‌ای در نظر گرفته میشه. در کنارش پنیرهای سوخاری رو میبینید که به شدت کش میان و کش لقمه به معنای واقعی رو در نظر ما میارن در کنار این سوسیس های کیمباپ. امیدوارم که از دیدنش لذت ببرید و ما رو هم از حمایت های خودتون بهره مند کنید.